عالم ماوراءالطبیعه سرشار است از خطرات و همچنین مشکلاتی که ممکنه از روی نادانستن برای شما اتفاق بیفته. امروز بران شدم قبل از اینکه شما به عالم علوم غریبه و دانش ماوراءالطبیعه وارد بشید، یک سری از هشدارها رو به شما دوباره گوشزد بکنم. با من در ادامه همراه باشید تا اگر واقعا میخواید وارد این فضا و وارد این عالم بشید، با دانش بیشتر و با آگاهی از خطرات اون انشالله این مطلب رو و این دانش رو پی بگیرید. با نام و یاد دادار پایدار خداوند یگانه و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان و همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی و مریضی باشید و امیدوارم تندرست باشید. امیدوارم که سالم و سلامت زندگی بکنید، چه در کنار خانواده چه اگر دور از خانواده هستید. بارهای بار براتون تکرار کردم اگر میخواید که عوالم و نور خداوند یگانه بر روتون اصطلاحاً بیشتر در زندگیتون بیاد، بر روی شما نورش بیشتر روشنایی بده، به پدر و مادر به بزرگترهاتون خدمت بکنید. اول برنامه پوزش میخوام از اینکه شاید مقداری صدام خشدار باشه به دلیل سرماخوردگی و مطلب رو پی میگیریم. دوستان، من بارهای بار از شما عزیزان درخواست کردم اگر میخواید وارد علوم غریبه بشید با یک سری آگاهی ها وارد بشید. مثل این میمونه که بر فرض مثال، بذارید این مثال رو براتون بزنم. شما وارد یک بیابان شدید، یک فضای بیابانی هست، اینجا مثلا یک دیواری یا حالا یک سنگی، یه چیز بزرگی هست که شما پشتش رو نمیبینید. یک نفری به شما میگه این پشت، مثلا این پشت یه دونه مثلا بر فرض مثال گرگ هست یا یک موجودی هست اینجا، مثلا بر فرض مثال شما منتظر از شما رو بخوره. خب شما برای اینکه بخواید از این راه رد بشید یک سری با خودتون یا چوب برمیدارید یا یک وسیله‌ای برمیدارید که اگر این گرگ به شما حمله کرد به اصطلاح اون وسیله دفاعی از خودتون رو داشته باشید. حالا شما در این راه، در عالم طبیعی که دارید میبینید، در عالم دیدنی خیلی چیزها رو میبینید عزیزان، اما در علوم غریبه عزیزان، بارها من تکرار کردم، عزیزانی که وارد میشن معمولا چشم باز ندارن، معمولا متوجه نیستن، فقط میان از این کانال از اون کانال یا از این کتاب یا از آن کتاب میرن یک سری دستورات و نسخه ها رو بر میدارن، حالا چه برای چله نشینی، چه برای ختم گرفتن، چه برای دوره برداشتن، چه برای هر چیزی، بدور از این که بدانند یا جدای از این که بدانند چه خطراتی به واسطه انجام این اعمال به اونها حالا مستولی میشه یا این خطرات در زندگی اونها وارد میشه. متاسفانه خیلی از عزیزان این رو دقت نمی کنند و متاسفانه باعث میشه میخوان برن در علوم غریبه یا در ماوراءالطبیعه یک دانشی کسب بکنن، یک اصطلاحاً نفع و سودی ببرند. نه تنها نفع و سود براشون حاصل نمیشه که بدبختی در زندگیشون حاکم میشه، بیچارگی در زندگیشون حاکم میشه. همون جوری که من مدتهای مدید خیلی چیزها رو دیدم که عزیزانی رفتن چله نشستن، عزیزانی سرخود رفتن بدون اینکه یک راهنما داشته باشن، بدون اینکه هشداری رو جدی بگیرن، بدون اینکه یک آگاهی داشته باشن، بدون اینکه روحانیت داشته باشن، بدون خیلی از مسائل پیش زمینه متاسفانه رفتن در این راه وارد شدن بدون اینها و باعث شدن که این همه مکافات و مصیبت برای خودشون درست بکنن. نه تنها یک سود حاصلشون نشد که باعث شد زندگیشون به تباهی و بدبختی و خسران و سقوط بره.
و به بدبختی بیفتن، بچهشون مریض بشه، از بین برن، زندگی مالیشون از بین بره و خیلی از چیزها. حالا من امروز براتون یک سری از هشدارها رو دوباره، گرچه من در برنامه‌های قبل سری چیزها رو گفتم، اما دوباره دیدم باید تکرار بکنم، چون واقعا با این همه‌ای که من برنامه میذارم باز هم عزیزان میان اصلا انگار نه انگار توجه بهش نمیکنن. از ابتدایی ترین چیز شروع میکنم بهتون عزیزان، چون من هدفم رو در این کانال یک چیز قرار دادم: آگاهی رسانی درست در قبال مطالبی که در علوم غریبه، ماوراءالطبیعه، آن چیزی که نادیدنی است، برای کسانی که در این راه میخوان قدم بگذارن، از خطرات آگاه بشن. جان شما و سلامتی شما برای بنده نوعی در اولین رتبه هست و اولین جایگاه اصطلاحاً در زندگی شما از نظر بنده سلامتی شماست و اینکه راه درست رو بتونید برید که خدای نکرده آسیب نبینید. خب میپردازم به اولین مورد که میبایست اون رو بدانید عزیزان. اولین مورد، بارها تکرار کردم باز هم میگم، از علوم غریبه چه میخواهیم؟ برای خودمون یک هدف مشخص بکنیم که از علوم غریبه چی میخوایم، چه برداشتی داریم از علوم غریبه. آیا علوم غریبه میخوایم مثلا بریم ازش جن بگیریم؟ از علوم غریبه میخوایم بریم پول در بیاریم؟ از علوم غریبه میخوایم چه کار بکنیم؟ چه هدفی داریم از علوم غریبه؟ پا گذاشتن در دانش غریبه، پا گذاشتن در علوم خفیه، پا گذاشتن در سوپرنچرال، ماوراءالطبیعه، هر چیزی که شما بگید. چه هدفی داریم؟ هدف ما چه هست؟ هدف وقتی تعیین بشه، راه‌های ارتباطی و هدف اصلی هم آگاهی رسانی میشه و تعیین میشه. شما وقتی ندونید مثلا میخوام چه کار بکنم، نمیدونید با چه موجوداتی و با چه عوالمی قراره سر و کله بزنید. مهمترین چیز، هدفتون رو باید از رفتن به علوم غریبه و وارد شدن در این عالم روشن بکنید. خیلی ها متاسفانه اساتید هستن اصلا تنها چیزی که بهش و به شاگرد نمی آموزند همینه. شما برای چی میخوای بیای علوم غریبه یاد بگیری؟ به چه دردت میخوره؟ هدف چه هست از این؟ فقط میان میگن آقا شما برو این کارو بکن، کارو بکن. به چه دردش میخوره؟ شما اول هدفش رو تعیین بکن، بدونن که چه میخوان، بعد از اون وارد بشن به حالا سری کارهایی که میخوان انجام بدن قدم به قدم. بعد از اینکه هدفتون رو تعیین کردید و دونستید که تارگت شما، هدف شما چه هست، نسبت به اون باید یک سری پیش نیازها رو انجام بدید. دومین مورد که بسیار بسیار مهمه، بین خود و عالم علوم غریبه یا عالم ماوراءالطبیعه و خانواده خود باید چی کار بکنید؟ حصار معین نمایید عزیزان. قرار نیست که در علوم غریبه، در عالم ماوراءالطبیعه، خانواده شما اسیر و عبیر کارهای شما بشن و متاسفانه آنچه که نباید سر خودتون که میاد هیچی، خانواده‌تون هم بدبخت بکنید، چون اصلا لاجرم هست. به محض آلودگی شما خانواده شما هم براش مشکل و مکافات درست میشه، اصلا شک درش نداشته باشید. و این بلا استثناء من خیلی آدم ها رو دیدم، همون جور که میبینید در کانال من دستوراتی رو گذاشتم مثل چسبک، مثل انصراف از ماوره، برای همین که خیلی رفتن بدبخت شدن این دستورات انجام بدن، انشالله به راه درست برن. خب عزیزان تا اینجا رسیدیم. قبل از اینکه هشدارهای دیگر رو من به شما اعلام بکنم و یک اصطلاحاً هاف تایمی هم ما بگیریم، شما هم به ما یک روحیه بدید برای اینکه این کانال رو هم کمک کرده باشید و هم باعث بشید صدای این کانال به افرادی که از این مسائل چیزی نمیدانند در دام کانال‌های تاریک افتادن برسه. یه وظیفه کوچیک دارید و سپاسگزارم از عزیزانی که این رو واقعا میدونن. اون هم حتما 2 یا چند کامنت انگلیسی بر ما بگذارید و حتما عزیزان یادتون نره لایک رو بزنید. با لایک کردن، کامنت گذاشتن، با شیر کلیپ های ما، با این گزینه به این شکل هست شیر یا همرسانی کردن، این صدا به دیگران هم میرسه و به
به اصطلاح الگوریتم میفهمانید این کانال به درد بخور هست و اون رو در مقابل چشمان دیگران هم قرار بده. عزیزان در خارج هستن و حالا تمکن مالی دارند، میتونن به این کانال کمک بکنن. کانال اسپانسر نداره، از طریق گزینه‌های مثل سوپر تانکس یا لینک پیپل میتونن به این کانال هر چند اندک کمک بزرگی بکنن. سپاسگزارم از فهم و شعور شما گرامیان و همراهان کانال. خب مسئله‌ای که بسیار بسیار مهمتره و باید شما عزیزان بدونید و سومین راه هست، باید بدونید علم حصار هست. عزیزان قبل از اینکه شما بخواید وارد علوم غریبه بشید باید حصارها رو بشناسید. من بارها در مورد حصارها صحبت کردم. یک پلیلیستی دارم، پلیلیست پاکسازی و حصار هست اسمش. این پلیلیست درش انواع اقسام چیزهایی شما هیچ جا پیدا نمی کنید. گنجینه هاییست واقعا. اگر من اسم برنامه هام رو گذاشتم گنجینه ماورا، واقعا گنجینه است که من خودم به سختی اینها رو جمع و جور کردم، لطفی که شده و اینها رو به رایگان در اختیار شما گذاشتم. هیچ استادی نمیاد این کارو بکنه، ما که استاد نیستیم. ولی اونهایی که استاد هستن خودشون رو استاد میدانن و مینامن، نمیان همچین کارایی بکنن. اما بنده فکرم به هموطنان، همزبانان، عزیزانی که در این راه میخوان این راه رو برن و در این راه پای بگذارن هست. این رو هم میتونید از این دایره برید و ببینید برنامه ها رو. حالا من در انتهای این برنامه چند تا پلیلیست رو میگم بذارن و در این قسمت بالای تصویر هم خواهد اومد. همه این برنامه ها رو ببینید، بسیار براتون مهمه. چهارمین چیز که بسیار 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 مهمه عزیزان، علم نجوم هست. شما اگر میخواید وارد علوم غریبه بشید یکی از مهمترین چیزهایی که باید بدونید نجومه. خیلی ها رو من دیدم بدون اینکه ذره‌ای به حتی کوچکترین مطلبی مثل قمر در عقرب که اصلی ترین مورد هست و هیچ کس توجه بهش نمیکنه، متاسفانه میان و فقط بلدن، فقط یاد گرفتن بریم از فلان کتاب یا از فلان کانال یه چله برداریم بریم بشینیم. خب عزیزان شما قبل از اینکه این راه وارد بشید چه کارهایی انجام دادید؟ چه چیزی رو یاد گرفتید؟ آیا علم نجوم رو بلدید؟ آیا میدونید قمر در عقرب چیه؟ در مورد این هم برنامه ساختم و بر روی این قسمت خواهد آمد و میبینید. اما مهمترین چیزی که به نظر من خیلی خیلی مهمه و باید بدونید عزیزان، حد خود را بشناسید. در علوم غریبه باید حد خود رو بشناسیم. ما نباید از گلیم خود یا از فرش خود پامون رو درازتر بکنیم. از قدیم میگفتن اینجا گلیم یا فرش شماست، از این پاتو بیرون نکن. یعنی حد شما اینقدر، your limit is یعنی شما حدت همین قدره، نباید از این حد بیشتر بری. محدودیتت در همین حده. من متاسفانه دیدم عزیزانی رو که میرن تو کانال ها. حالا در کانال ما یا هیچ برنامه گذاشتیم مثلا اسمیک بزرگواری رو بردیم، فکر میکنن که هر چی اونجا گذاشتن بدون هیچ اجازه‌ای، بدون هیچ مکافاتی، بدون هیچ مثلا اجازه‌ای یا بدون هیچ به اصطلاح هماهنگی میرن دست میزنن به اون. بعد نمیتونن لنگر اون عمل رو نگه دارن، اون عمل سنگینی اون عمل رو نمیتونن نگه دارن و میرن ضربه برای خودشون درست میکنن و فردا هم میگن رفتیم از کانال فلان کس مثلا فلان برنامه رو برداشتیم. خب عزیز من شما اصلا حدت در این حد هست؟ هر کسی که رفته عاملیتی گرفته و عاملیتی نصیب شده زحمت ها کشیده، مصیبت ها کشیده، سختی ها کشیده، حالا لطفی هم بهش شده. نمیتوانید از قدم اول برید جای او رو بگیرید. نمیدونم واقعا بعضی ها در حسادت میمونن. من واقعا موندم. ما بشر باید چرا اینجوری باشیم که اگر یکی مثلا به یک حدی رسیده چرا باید بروه بگیم آقا چون اون رسیده مثلا منم حدم الان اندازی اونو؟ نه عزیزم، در علوم غریبه به عالم بچه بازی نیست، عالم بازی کردن نیست. علوم غریبه مخصوصا این عالم ارتباطات عالمی نیست که شوخی با او بکنید، بگید خب اون فلان کس مثلا فلان کار رو انجام داد من هم میرم همون رو انجام میدم. خب حد شما، وزنه شما به اندازه وزنه او هست؟
خب 100% نیست. 100% او سالهای سال در این راه مشقت کشیده، سختی کشیده، ارتباط گرفته، هرچی. شما که هنوز من درجه نرسیدید عزیزان. برای خودتون مصیبت درست نکنید، برای خودتون مکافات. سعی بکنید در علوم غریبه بر روی مبحث عزیزان. صبر، من بارها گفتم صبر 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 کنید، صبر داشته باشید. اگر میخواید در این راه پیشرفت بکنید باید صبر داشته باشید عزیزان. سعی نکنید برید چیزو سریع به دست بیارید. چیزی که سریع به دست بیاد بدون هیچ گونه آگاهی و علمی باعث نابودی شما میشه. نکنید. سعی بکنید که بر روی خودتون مسلط باشید، با طمأنینه استپ بای استپ، قدم به قدم برید جلو. مطلب آخری که میخوام به شما بگم و یکی از مهمترین و جدیترین چیزها هست در اصطلاحاً عالم علوم غریبه و بارها بر روش تکرار کردم، پاکسازی ضمنی هست. یعنی پاکسازی که شما در قبل از اینکه کاری رو انجام بدید برید و زندگیتون رو، حاله اطرافتون رو، انرژی خودتون رو از اصطلاحاً یک سری نیروها که قبلا در زندگی شما وارد شدن پاکسازی بکنید. من عرض کردم در برنامه و در کانال رادیو ماورا، هم کانال رادیو ماورا که مال بنده هست، این کانال رو هم سرچ بکنید، یه برنامه در اینجا هست به نام رفع چسبک. عزیزانی که پاکسازی نکردن از این دستور بی‌نظیر و رایگانی که شاید هیچ جا پیداش نکنید و به صورت رایگان برای شما قرار دادم، برید استفاده بکنید. در همین کار هم اصطلاحاً برنامه انصراف از ماورا یه دستور این هم انجام بدید. این دو دستور بسیار مکمل و خیلی خیلی قدرتمند هستن. یه دستور دیگه هم هست به نام ام العفاریت. برنامه خود ام العفاریت رو هم میتونید ببینید که این برنامه چه هست، این اصلا این موجودات چیه، این موجود چیه، این موجود چیه. همه اینها رو در کانال توضیح دادم و موجودیت اینها رو برای شما باز کردم که باور بکنید هیچ جا پیدا نمیکنه. حالا عده‌ای اومدن از رو ما ساختن، نمیدونم درست یا غلط درست کردن، ولی اون چیزی که بنده برای اولین بار در این عالم مطرح کردم، موجودی به نام چسبک، موجودی به نام ام العفاریت، اینا رو برید نگاه بکنید و ازش بهره مند بشید. خواهش میکنم از شما عزیزان، علوم غریبه رو بازی نگیرید. این عالم بازی نیست، عالم سخته، عالم مکافات، عالم ریش سفید شدن، عالم موسفید شدن، عالم خطرات، عالمی است که در نادیدنی ها به سیر میبرید. لطف کنید هدفتون رو مشخص بکنید، با طمأنینه و با قدم به قدم، استپ بای استپ، پاورچین حرکت کنید که خدای نکردی یه چاه مخفی سر راه نباشه و داخل چاه بیفتید، خودتون رو و خانوادهتون رو مورد آسیب قرار بدید. بهترین آرزوها رو براتون دارم، برای بنده هم دعا بفرمایید. و عزیزانی هم که در تلگرام پیام داده بودن، پوزش میخوام از این که کسالت داشتم و نتونستم بررسی بکنم. عزیزانی که میبایست کارهاشون رو انجام میدادم، دعا بکنید که من هم سریعتر انشالله به حالت استیبل برسم. کانال رو حمایت بفرمایید، کانال شدیداً به حمایت شما عزیزان نیاز داره. شیر بکنید برنامه ها رو برای دیگر عزیزان و تا زمان لایو که انشالله بتونیم در خدمت شما باشیم و پاسخگویی و دعای نیمه شب در خدمت شما باشیم. اونایی که زنگوله رو نزدن حتما بزنن، اگر میخوان سوالی داشته باشن از طریق یوتیوب بهشون آگاهی رسانی بشه انشالله. بندرم دعا بفرمایید تا زمانهای بعد، آموزش بعدی، دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.